دوستان سلام، به یک ویدیوی جدید توی کانال ما خوش اومدین. تا اینجا امیدوارم از ویدیوهای قبلی ما راضی بوده باشین. توی این ویدیو باز قرار ما راجع به یکی دیگه از روابط معروف و مهم بالیوود، یعنی داستان کامل رابطه بین ریتیک روشن و کنگنا رانوت صحبت کنیم. همه ما با فیلم‌های عاشقانه ریتیک کلی خاطره داریم و فکر کنم کسی وجود نداشته باشه که زمانی روی ریتیک روشن کراش نداشته باشه. ریتیک که با رقصای بی‌نظیرش توی موزیک ویدیوهاش کلی خاطره دوست داشتنی برای ما رقم زده. کنگنا رانوت هم که دیگه نیازی به معرفی نداره. بیشک حتی اگر قبلا شما کنگنا رو نمیشناختین، الان با حواشی و صحبتاش راجع به مرگ سوشاند و مافیای بالیوود و مصرف مواد مخدر بین بازیگران بالیوود و کلی افشاگری های دیگه‌اش سرتیتر همه اخبارها و سایت هاست. و البته این روزها کلی هم معروف شده و همه اونو میشناسن. البته نمیشه این رو هم نادیده گرفت که کنگنا فیلم‌های واقعا خوبی هم بازی کرده. اما حالا داستان بین رابطه ریتیک روشن و کنگنا رانوت چیه؟ آیا واقعا این دوتا با هم رابطه داشتن؟ این رابطه چجوری شروع شده و چجوری پایان یافته؟ آیا کنگنا یکی از دلایل طلاق ریتیک و سوزان خان بوده؟ اگر دوست دارین جواب این سوال‌ها رو بدونین، حتما این ویدیو رو تا انتها تماشا کنین. و قبل از اون ممنونتون میشم برای حمایت از ما چنلمون رو سابسکرایب کنید و برای اینکه سابسکرایبتون نپره یه دونه کامنت انگلیسی برای ما بذارید و ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و اگر اونو دوست داشتین لایک کنین و با دوستاتون به اشتراک بذارید. خب حالا میرسیم به داستان واقعی رابطه کنگنا رانوت و ریتیک روشن. در سال 2013 در زمان فیلمبرداری فیلم کریش 3 شایعاتی به وجود اومد مبنی بر اینکه ریتیک روشن و کنگنا رانوت سر فیلمبرداری این فیلم با هم وارد رابطه شدن. در واقع این شایعات رو کنگنا رانوت بر سر زبان‌ها انداخت. وقتی خبر رابطه ریتیک روشن و کنگنا رانوت منتشر شد، ریتیک هنوز با سوزان خان زندگی می‌کرد و از اون جدا نشده بود و بعد از جدایی ریتیک و سوزان کلی شایعه درست شده بود مبنی بر اینکه کنگنا دلیل جدایی ریتیک و سوزان بوده. کنگنا در سال 2014 با فیلم کوین به شهرت رسید. وقتی از اون درباره رابطش با ریتیک پرسیدن، اون هیچ جوابی نداد و گفت نمیخواد در این باره صحبت کنه. اما این گمان زنی ها زمانی آغاز شد که خبری مبنی بر اینکه ریتیک روشن و کنگنا رانوت از فیلم عاشقی 3 که اون زمان خبر ساختنش منتشر شده بود برکنار شدن. البته فیلم عاشقی 3 هیچ وقت ساخته نشد. در اون زمان کنگنا در مصاحبه‌ای گفت بله شایعات زیادی از من و ریتیک وجود داره، ولی برای من اون دوران تموم شده و دیگه نمیخوام راجبش صحبت کنم. ریتیک به این حرفای کنگنا واکنش نشون داد و گفت که دست از بدنام کردن اون برداره، ولی کنگنا بیخیال نشد. بعدش تلاش کرد تا با کارهای مختلف ثابت کنه بین خودش و ریتیک رابطه‌ای بوده و بر سر زبان‌ها بیفته. در سال 2016 عکسی از ریتیک و کنگنا منتشر شد که در اون عکس این دو خیلی نزدیک به هم و صمیمی بودن، ولی روز بعدش تیم ریتیک عکس‌هایی منتشر کردن که ثابت کنه اون عکس الکیه و بریده شده و فتوشاپه. گویا این عکس مربوط به یک مهمانی در سال 2010 بوده و سوزان خان همسر سابق ریتیک عکسی از خودش و ریتیک برای حمایت از ریتیک منتشر کرد که ثابت کنه اون عکس جعلی بوده. بعد از جدایی ریتیک و کنگنا، یکی از دوستای کنگنا خبری منتشر کرد و گفت وقتی ریتیک و سوزان از همدیگه جدا شدن، ریتیک سریع به پاریس اومد تا با کنگنا دیدار کنه و از اون خواستگاری کنه. یعنی مثلا میخواسته بگه که واقعا ریتیک و کنگنا با هم بودن، اما بعدش سریع ریتیک ادعا میکنه که در پاسپورتش هیچ مهر و سندی مبنی بر اینکه اون موقع به اروپا سفر کرده باشه نیست و اون موقع توی هند بوده. این جنگ و دعوا در سال 2016 به پایان رسید، ولی در سال 2017 همه چیز خیلی بدتر شروع شد. در سپتامبر سال 2017 کنگنا در مصاحبه‌ای به صورت مفصل راجع به رابطش با ریتیک صحبت کرد و گفت که من و ریتیک با هم رابطه داشتیم، اما اون از اعتراف این موضوع ترسیده چون اون موقع هنوز شوهر سوزان بوده و به من گفت نمیخواد با هم ازدواج کنه.
ریتیک با اینکه متأهل بود اما علاقه‌ای به رها کردن من نداشت، اما بعدش که از سوزان جدا شد گفت میخواد زندگیش رو با من بگذرونه. بعد از موفقیت من در فیلم کوئین، من به کل رابطم رو با ریتیک به هم زدم و همچنین در مصاحبه دیگه حرف‌هایی واقعاً شگفت‌انگیز از رابطش با ریتیک زد که باعث شد همه فکر کنن واقعاً کنگانا چقدر شجاع و جسوره. در اون مصاحبه مجری از کنگانا میپرسه ریتیک گفته که ما هیچ وقت با هم رابطه ای نداشتیم و اون تصور کرده من دوست پسر سابقشم، ولی تو میگی که باهاش رابطه داشتی. کدوم یک از این حرفا درسته؟ کنگانا میگه که ریتیک به من گفت که بیام جلوی کل دنیا ازش معذرت خواهی کنم و بگم منظور از دوست پسر سابق تو نبودی. من با خودم گفتم چرا باید این کارو بکنم و اون شروع کرد به تهدید کردن من و داشت مثل بچه‌ها رفتار میکرد. اون به واسطه پول و غرور پدرش هر کاری که دوست داشته باشه انجام میده. باباش گفت من این دختر رو جلوی همه رسوا میکنم، اما الان 1 سال گذشته و من منتظرم که رسوا بشم، پس چرا هیچ کاری نمیکنه؟ ریتیک نقشه های زیادی برای بد جلوه دادن من کشید، ولی جایی نقشه ها شکست خورد که نمیدونست دختری که یه روزی باهاش قرار میذاشته با فیلم کوئین ستاره میشه و با فیلم بعدیش سوپر استار. این حرفو کنگانا قوقای زیادی به پا کرد و باعث شد بین مردم محبوب و محبوب تر بشه. بعد از حرفای کنگانا، ریتیک هم بالاخره سکوتش رو شکست و در یک پست طولانی در فیسبوک گفت من هرگز اون رو در جایی غیر از محل فیلمبرداری ملاقات نکردم، چه برسه بخوام برم پاریس و ازش خواستگاری کنم. چطور ممکنه که یه رابطه 7 ساله هیچ سند و مدرکی برای اثباتش وجود نداشته باشه جز یه عکس قلابی و فتوشاپی؟ وکیل کنگانا بعد از این حرف ریتیک گفت موکل من زمانی که ریتیک متأهل بود با اون قرار میگذاشت و ریتیک هیچ اجازه‌ای نمیداد کنگانا حتی یک عکس یا سند و مدرکی در مورد رابطه‌شون داشته باشه. این صحبت‌ها و بحث‌ها تقریباً همینجا تموم شد، ولی بعد از مدتی ریتیک یک شکایت علیه کنگانا رانوت ثبت کرد. در این شکایت ریتیک کنگانا را به جعل هویت متهم کرده بود. حالا سوال اینجاست که چرا ریتیک یه همچین شکایتی علیه کنگانا ثبت کرده؟ در اعلامیه ریتیک روشن شکایتی مبنی بر آزار و اذیت ذهنی توسط کنگانا رانوت ثبت شده. اون ادعا کرد که کنگانا 1439 ایمیل برای اون ارسال کرده و دلیل شکایت ریتیک همین بوده. البته کنگانا این ادعای ریتیک رو احمقانه و دروغ توصیف کرد و این شکایت هنوز هم ادامه داره. چند ماه پیش دوباره ریتیک و کنگانا برای این مسئله به اداره پلیس رفتن و مشخص نیست آخرش این ماجرا چی قراره بشه. جالبتر اینه که بدونید ریتیک با همه این حواشی و طلاقش از سوزان خان باز هم با سوزان رابطه گرم و صمیمی داره. وقتی از ریتیک در این باره سوال شد، اون جواب داد ما 2 فرزند داریم و باید بهترین شرایط رو برای بزرگ شدن اونها فراهم کنیم. من دارم کار پرورش 2 مرد رو انجام میدم و باید به اونها بیاموزم که مادرشون چقدر قابل احترامه و در جایگاه بالایی قرار داره و اونا باید یاد بگیرن یک پدر و مادر میتونن از هم جدا باشن و باز هم رابطه خوب و نزدیکی داشته باشن. و البته در بین این مسائل هنوز هم دعوای بین ریتیک و کنگانا ادامه داره و کنگانا میگه که ریتیک دوست پسر سابقش بوده و ریتیک هم حرفای اون رو دروغ مینامه. این دعوا در حدیه که هنگام اکران فیلم سوپر سی از ریتیک کنگانا هم فیلمی در حال اکران داشت و بعد از اعلام زمان اکران فیلم سوپر سی کنگانا هم تصمیم میگیره فیلمش رو همون زمان با فیلم ریتیک اکران کنه و ریتیک برای به وجود نیامدن دعوا و تفرقه زمان اکران فیلمش رو عقب میندازه. ولی کنگانا بیخیال نمیشه و باز زمان اکران فیلمش رو با سوپر سی یکی میکنه که این مسئله انقدر تکرار میشه تا آخر کنگانا قبول میکنه فیلمش رو زودتر از فیلم ریتیک اکران کنه. البته بین این 2 فیلم سوپر سی موفقیت بزرگی کسب کرد و البته هنوز هم دعوا و اختلاف بین این 2 ادامه داره. خب به پایان این ویدیو هم رسیدیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم اگر ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و برای حمایت از ما چنلمون رو سابسکرایب کنید و همینطور یه دونه کامنت انگلیسی برامون بذارید که سابسکرایبتون برای ما بمونه. اگر نظری دارین برای ساختن ویدیوها و موضوعات مورد علاقتون حتما اون رو توی کامنت ها برای ما بنویسین تا در مورد همون موضوعات براتون ویدیوهای جدید بسازیم.
مرسی که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین و براتون یک دنیا سلامتی آرزو میکنم. تا ویدیوهای بعدیمون خدا نگهدارتون باشه.